سلام به بچهای فراد چنل. امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه، دماغتون چاق باشه. جاتون رو خالی کردیم، اومدیم آنتالیا و امروز میخوام در مورد آنتالیا باهاتون صحبت کنم، از سواحل اینجا بگم، از قیمت هتل ها بگم و کلا از گردشگری آنتالیا تا اونجایی که اطلاعات دارم اطلاعاتم رو در اختیارتون بذارم. امیدوارم که استفاده کنید. احتمالاً میدونید که آنتالیا یکی از شهرهایی هستش که آب و هوای مدیترانه‌ای داره و آرامش خیلی خاصی تو این شهر حکم فرماست. گردشگران خیلی زیادی از سراسر جهان به این شهر میان و من خودم شخصا این شهر رو خیلی دوست دارم. اما امسال یه موضوعی که خیلی توجهمو جلب کرد قیمت‌های بالای هتل‌ها بود. مثلا هتلی که ما اینجا گرفتیم شبی 1000 لیر هستش، در حالی که قبلا قیمت اصلا اینطوری نبود. حالا نمیدونم به خاطر پایان یافتن کروناست قیمت‌ها اینقدر بالا رفته یا اینکه قیمت‌ها افزایش پیدا کرده به خاطر تورم، نمیدونم، ولی کلا بعد از این که شروع کردن ترک‌ها واکسن رو زدن به شهروندان خودشون و ایرانی‌هایی که اینجا اقامت در واقع توریستی یا اقامت‌های یک ساله دارن، شروع شد قیمت‌ها رو به افزایش و اصلا هتل‌های باز شدن، دوباره مردم اومدن و حالا نمیدونم شاید میخوان در واقع ضررهایی که در یکی دو سال گذشته به خاطر این تعطیلی‌ها و کرونا داشتن رو جبران کنن، واسه همین قیمت‌ها اینقدر بالا هستش. و موضوع جالب‌تری که به چشمم خورد اینه که قیمت‌ها برای اروپایی‌ها پایین‌تر از قیمت برای خود ترک‌هاست. قیمت‌های هتل 5 ستاره رو من نگاه که می‌کردم دیگه تقریباً رو رنج 1000 لیر بود هر شب. اما خب قیمت‌های هتل‌های 5 ستاره می‌دونید دیگه، هتل‌های 5 ستاره دقیقاً همه امکانات رو در اختیار شما می‌ذارن. صبحونه میدن، نهار میدن، شام میدن، نوشیدنی‌های الکلی، غیر الکلی، هر چی که بخواین فری دیگه در اختیارتون میذارن تا هر چقدر که میخواین. معمولا هتل‌های 5 ستاره این امکانات رو توی شهر آنتالیا دارن و شهرهای توریستی مثل کوشاداسی، بودروم اینا، به غیر از استانبول که هتل‌های 5 ستاره‌اش فقط در واقع صبحانه میدن. اجاره تخت مثل همین جایی که الان دارم بهتون نشون میدم برای هر نفر 50 لیر هست و تو برخی از مناطق دیگه حالا میشه گفت بالا شهر در واقع آنتالیا با کلاس آنتالیا تا 100 لیر هم نفری تخت‌ها رو اجاره میدن. اگرم که تو هتل باشین که دیگه اصلا تو خود هتل معمولا ساحل داره و خودش هم دیگه رایگان میتونید اونجا برید آفتاب بگیرید. من پیشنهادم روی هتل هست، اگر میخواید بیاید از طریق هتل بیاین. سایت‌های خوبی وجود داره که میتونید از طریق این سایت‌ها توی ترکیه ثبت نام بکنید با پاسپورت خودتون، حالا پاسپورت ایرانتون هم میتونید بارگذاری بکنید، خرید انجام بدید. اگر که مشکل داشتین تو بحث گرفتن مثلا این هتل‌ها تو سایت‌های ترکیه مثلا سایت hotels.com hotels هست، hotels.com یکی از سایت‌های معروف ترکیه است. سایت خیلی زیادی هست برای رزرو هتل که میتونید مستقیما از خود ترکیه هتل رو رزرو بکنید. پولش هم که معمولا به صورت لیر بعد پرداخت بکنید یا دلاری که میتونید از طریق صرافی‌ها انجام بدید و معمولا به صرفه تر از گرفتن هتل از طریق شرکت‌های هواپیمایی ایرانی هستش یا دفاتر در واقع توریستی ایرانی، چون اونها خودشون هم یه مبلغ دوباره میکشن روش و اینها مبلغ خیلی بالا میره، در حالی که اصلا از خود هتل مستقیم بگیرید خیلی شاید قیمت پایین‌تر در میاد. ساحل‌های معروفی توی شهر آنتالیا وجود داره، مثل ساحل لارا، مثل کنیالتی و همینطور چیرالی آنتالیا و فازلیس آنتالیا، ساحل پاترای آنتالیا، کمر آنتالیا، بلک. اینا سواحل معروف آنتالیا هستن که بعضی از این ساحل‌ها مثل بلک یا کمر ساحل‌های گرون قیمتی هستن و امکانات تفریحی مختلفی توشون هست، مثل زمین فوتبال، زمین تنیس که افراد پولدار معمولاً به این ساحل ها مراجعه میکنن و هتل های اطراف هم خب قیمتاشون بالا هستش. تقریباً حدود 300 روز آنتالیا هواش آفتابیه و دمای میانگین 40 تا 45 درجه رو تو این شهر تجربه میکنید. اگر طرفدار گرما نیستید و طاقت گرما رو ندارید پیشنهاد نمیکنم که تو این شهر برای زندگی مهاجرت کنید. اما اگر گرما رو دوست دارید و آب و هوای مدیترانه‌ای رو دوست دارید، این شهر یکی از بهترین گزینه‌ها برای زندگی هستش.
در مورد حجاب و پوشش مردم آنتالیا اگه بخوام بگم، اینطور هستش که مردم آنتالیا خودشون رو به سبک اروپایی بیشتر نزدیک کردن، اما همچنان می‌بینیم که در تابستون زن‌های محجبه همون مانتوهای بلند و روسری‌های در واقع سفت و سخت خودشون رو به سر دارن و اگر بخواید به هر مسجدی توی ترکیه وارد بشین حتما باید شما هم روسری سرتون بکنید، چون عدم داشتن حجاب نشانه بی‌احترامی به مراکز مقدس در واقع ترکیه هستش، مثل مساجد. تو این شهر از کشورهای مختلفی ساکن هستند، مثل روس‌ها، اوکراینی‌ها، ایرانی‌ها، عرب‌ها و همینطور افغان‌ها و از کشورهای اروپایی معمولاً آلمانی‌ها بیشتر به چشم می‌خورن که اینجا اومدن و خونه گرفتن. قیمت خونه‌ها هم دیگه از 400,000 لیر توی سال 2021 توی تابستون که الان دارم با شما صحبت می‌کنم شروع میشه. یک خوابه‌ها دیگه 400,000 لیر توی مناطقی که بشه سکونت داشت. بعضی از دوستان میان میگن آقا مثلا ما خونه پیدا کردیم 250,000 لیر. بله، ولی اون خونه 250,000 لیر معمولا خونه نیستش که ما بتونیم، ما ایرانی‌ها در واقع بتونیم توش سکونت داشته باشیم، زندگی بکنیم راحت. و خونه‌هایی که مورد پسند ما ایرانی‌ها واقع میشه معمولا توی سیته‌ها و برج‌ها هست، مثل حالت‌های شهرک مانند که اونا هم دیگه از 400,000 لیر به بالا قیمت‌ها شروع میشه برای خرید. قیمت ویلا هم که بستگی داره دیگه کجا باشه، تو چه منطقه‌ای باشه، ولی یه ویلای معمولی با قیمت متناسب دیگه معمولا از 1,000,000 لیر قیمت‌های در واقع ویلاهای دربستی هم آغاز میشه تو آنتالیا، طبق آماری که من از سایت صاحبیندن و املاک جت در واقع درآوردم که شما هم میتونید به این سایت ها مراجعه بکنید و قیمت اجاره و حتی خرید ملک و مسکن رو دقیقاً توی منطقه آنتالیا و هر شهر دیگه از ترکیه که بخواید راحت میتونید توی این سایت ها سرچ بکنید و قیمت ها رو در بیارید و راحت هم میتونید از صاحب ملک ها خرید بکنید. هزینه ماهیانه یه خانواده 4 نفره حدوداً یه چیزی بین 1300 دلار محسوب میشه. اگر بخواید یه خانواده 4 نفر تو آنتالیا زندگی بکنید 1300 دلار تقریبا باید کنار بذارید و برای یه خانواده 2 نفره میشه گفتش که حدوداً یه چیزی بالغ بر 1000 دلار باید تقریبا کنار بذارید. بابت اجاره خونه، رفت آمد، هزینه خورد و خوراک، پوشاک، اینا دیگه ماهیانه باید انقدر کنار بذارید. تقریبا میشه گفت همه جای ترکیه رو همین هول و هوش رنج هزینه‌ای میچرخه. بهداشت و درمان آنتالیا رو هم بخوایم بگیم از بیمارستان‌های خوبی در واقع برخورداره که قیمتاش بسیار کمتر هستش نسبت به کشورهای دیگه اروپایی و تو خیلی از موارد هم نزدیکه به قیمت‌های ایران بحث درمان و جراحی ها. اگر هم یه مقداری بالاتره خب به خاطر پیشرفته بودن بیمارستان ها و تجهیزات اونها هستش که خب ترکیه تو این چند سال خیلی خوب پیشرفت کرد تو بحث درمان های پزشکی، تجهیزات پزشکی خودش رو بروز کرده و همین امر باعث شده که در واقع توریست پزشکی را بیفته و خیلی از کشورهای اروپایی و آمریکایی به ترکیه میان برای کاشت مو، برای عمل لیپوساکشن، برای عملهای جراحی لاغری و عملهای دیگه و حتی عمل چشم به این کشور میان، به خاطر اینکه قیمتاش پایین‌تر از اروپا و آمریکاست. ماشین هم میتونید به راحتی رنت کنید. اگر گواهینامه بین‌المللی داشته باشید همراه با پاسپورت خودتون میتونید راحت ماشین رنت کنید. اگر به ترکیه اومدین تو مدتی که هستین قیمت ماشین‌های رنت هم دیگه توی تابستون معمولاً خب 2 برابره. مثلا اگر ماشین اتوماتیک دیزل توی زمستون 150 تا 200 لیره، توی تابستون 300 تا 400 لیر هستش. تقاضا برای رنت ماشین بیشتره. خود ترک‌ها هم خب خیلی هاشون رنت میکنن، توان خرید ماشین ندارن و تو تابستون ماشین رنت میکنن که بتونن این ور برن. و اگر ماشین رو ماهیانه بگیرید چیزی حدود 4 تا 7000 لیر هم بستگی به مدل ماشین و کیفیت ماشین 4 تا 7000 لیر هم ماهیانه میتونید ماشین رنت کنید که بتونید توی شهری که هستین راحت بچرخین و این ور اون ور. قیمت سوخت هم که هر سال توی ترکیه اضافه میشه. الان یه چیزی حدوداً بین 7 تا 8 لیر هر لیتر گازوئیل و بنزین هستش و برای گاز همون LPG هم حدوداً یه چیزی حدود 4 تا 5 لیر امسال قیمت داره.
خب اگه از این برنامه خوشتون اومد، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، برام پیام بذارید، نظرتون رو در مورد ویدیوها بگین و بهم بگین که برنامه بعدی در مورد چی باشه. از اینکه همراهیم کردین سپاسگزارم. تا یه برنامه دیگه، خدا نگهدار.